بچه سلام، حالتون چطوره؟ نشمین هستم. امیدوارم که امروز روز فوق‌العاده‌ای رو سپری کرده باشید. ببینید که این جلسه احوالپرسی و آشنایی آلمانی برای شما چیا داره. بچه انقدر من نکته دارم تویم که شما حتی فکرش هم نمی‌کنید. انقدر نکته‌های جذاب دارم بگم اصلا فکرش رو نمی‌کنید. و لایک و کامنت و سیو و شیر یادت نره گفتم اگه گوشاتو دوست داری. خیلی خوب. ببینیم حالا چجوری تشکر می‌کنم. انقدر زیاد این تشکر کردن و انقدر خوشگل که حد و اندازه نداره. خب ببینیم که چیا داریم برای تشکر کردن. میتونیم بگیم دانکه بچه ها، دانکه. میتونیم بگیم دانکه زیر، دانکه زیر، خیلی متشکرم. میتونیم بگیم ich danke ihnen اگر رسمی باشه. اگر رسمی نباشه میتونیم بگیم ich danke dir. یا میتونیم بگیم که ich danke dir von ganzem Herzen. بچه میتونیم بگیم ich danke dir von ganzem Herzen. یا میتونیم بگیم ich danke euch von ganzem Herzen. خیلی قشنگه نه؟ بازم داریم فکر نکنین تموم شده. یکی یکی میگم که سکته رو نزنین. خب بچه ها میتونیم بگیم که danke schön. یا میتونیم بگیم danke dir. یا میتونیم بگیم danke ihnen. در واقع ihnen هست ولی ما میگیم این. vielen Dank. میتونیم بگیم vielen Dank. یا میتونیم بگیم lieben Dank ولی ما اینجوری میخونیم lieben Dank. یا میتونیم بگیم vielen lieben Dank. خیلی قشنگه نیست بچه؟ ما میتونستیم یه بار بگیم vielen Dank، یه بار بگیم lieben Dank، یه بار دیگه بگیم vielen lieben Dank. خیلی قشنگه نیست؟ واقعا هست. خب بچه میتونیم بگیم danke vielmals. یا میتونیم بگیم که danke für alles. یا میتونیم بگیم tausend Dank، هزاران تشکر، tausend Dank. یا میتونیم بگیم herzlichen Dank. بچه herzlichen Dank این البته این یه ذره رسمی تر، یه ذره که نه اصلا رسمی تر. اوکی. یا میتونیم بگیم besten Dank. یا میتونیم بگیم که schönen Dank. بچه اون danke schön بود، این schönen Dank. اوکی. یا میتونیم بگیم که aufrichtigen Dank. یا میتونیم بگیم که wärmsten Dank. بچه اینا خیلی جذاب و قشنگن ها. wärmsten Dank. خب یا میتونیم بگیم ich bedanke mich bei dir. یا میتونیم بگیم ich bedanke mich bei ihnen. Ich bedanke mich bei dir. یا میتونیم بگیم که ich bedanke mich ganz herzlich bei ihnen. وای بچه انقدر تنوعش خوشگله. ich bedanke mich ganz herzlich bei ihnen. خیلی دوست داشتنیه نیست؟ واقعا هست. خب ببینیم که دیگه چی داریم که بگیم. خب بچه میتونیم بگیم که مثلا میخواد یه نفر از خانوادهش برای یه چیزی تشکر کنه، حالا هر چی میخواد باشه. اوکی. میگه که danke an meine Familie für، حالا بعدش for برای همه چی. اوکی. هر چی میخواد باشه. بچه ما موقعی که میخوایم از شخص تشکر بکنیم و بگیم مثلا از خانواده‌ام متشکرم، از فلانی متشکرم، چیکار میکنیم؟ یه دونه حرف اضافی ان استفاده میکنیم به danke. پس میگیم danke an jemandem یا danke an meine Familie für فلان چیز مثلا. اوکی. خب بچه‌ها میرسیم به عذرخواهی کردن. میخوایم ببینیم که بچه‌ها خیلی تنوع زیاده ها. من اینجا اصلا سر و ته خیلی چیزا رو زدم. خب خواستم که به هر حال جا نزنین دیگه. جان خودتون. من همه رو جمع کردم که اگه یه جایی یه دنکه دیگه دیدی نیایی بگی پس اون چی بود، نشمیل گفت این چی بود. من همه رو گفتم که خیال تو رو راحت کنم، نگفتم که تو سخت بگذره به جا بزنی بذاری بری. خیلی خوب. پس همینجا لطفا بمون و ادامه بده. من مثل کوه پشتتم. هر جا سوال داشتی میتونی زیر همین لایو سوال بپرسی و من قطعا به سوالتو پاسخ میدم. خیلی مراقب خودتون باشید. خیلی دوستتون دارم، خیلی زیاد عاشقتونم و خدافظ.